سلام، به این ویدیو خوش اومدید. توی این ویدیو میخوام یکی از قابلیت‌های جالب نرم افزار مطلب رو بهتون نشون بدم. اونم قابلیت ایمیج کلاسیفیکیشنه. منظور از ایمیج کلاسیفیکیشن چیه؟ ایمیج کلاسیفیکیشن یعنی شما یه عکس رو وارد نرم افزار مطلب بکنید و بر اساس الگوریتمی که داخل نرم افزار مطلب هست تشخیص بده که این عکس یک درخت، عکس یک پرنده است، عکس هواپیمای، عکس چیه. باید جالب باشه نه؟ بیایم ببینیم این اپ چجوری کار میکنه. توی نرم افزار مطلب یه اپی هست به اسم دیپ نتورک دیزاینر. این اپ اگه باز کنیم، حالا بسته به سرعت کامپیوتر باز شدنش کم زمان میبره. یک سری در واقع تو این اپ پری ترین نتورک هایی هست که میتونید از اونها استفاده بکنین یا اینکه خودتون یک الگوریتم یا یک نتورکی برای این کار بنویسید. اگه من بخوام یک الگوریتمی برای این کار بنویسم، این کار نسبتاً کار پیچیده ایه و شاید لازم باشه یک سری اطلاعات قبلی در مورد دیتا ساینس و کارهای اینجور کارها داشته باشین. ولی خود نرم افزار مطلب یک سری پری ترین نتورک هایی داره که میشه از اونها استفاده کرد. این پری ترین نتورک ها مثل اسکویز نت، گوگل نت، رست نت و بقیه است. شما میتونید از این پری ترین مدل ها استفاده کنید. مثلا من گوگل نت رو اگه باز کنم میبینین که یک در واقع نتورک خیلی پیچیده هستش با کلی در واقع ساب نتورک و اجزای مختلف. خب ما میخوایم از این نتورک ها استفاده کنیم. قبلش یه چیزی بهتون بگم، ببینید روی بعضی از این نتورک ها که من موضوع میبرم روش، بعضی روش نوشته اوپن که میتونیم اونها رو باز کنیم، بعضی روش نوشته اینستال. منظور از اینستال اینه که این نتورک ها یا این الگوریتم ها رو روی سیستم شما هنوز نصب نشده و برای نصبش باید وارد سایت مسفورک بشین. کار خیلی پیچیده نیستش، فقط کافیه روش کلیک کنید، یک اکانت رایگان تو سایت مسفور از قبل ایجاد کرده باشین و بعد از اون این نتورک رو در واقع نصب کنید. فقط بدونید که برای این کار از آی پی ایران نمیتونید استفاده کنید. حالا من اینجا 4 تا الگوریتم از قبل تعریف شده اسکویز نت، گوگل نت، رست نت 50 و الکس نت رو آماده کردم. میخوام با اینا یک سری عکس رو که از قبل انتخاب کردم رو آزمایش کنم و ببینم که مطلب چجوری میتونه اینا رو دسته‌بندی کنه. عکسایی که من از قبل اینجا انتخاب کردم اینجا هستش. عکس هواپیمای جنگی، عکس صحنه فوتبال، عکس ماشین، عکس ساحل دریا، عکس اشک یا عکس چشم، عکس کامیون، عکس صحنه از شهر، عکس جنگل، عکس گل آفتابگردون، عکس هواپیمای مسافربری و عکس یک سایت صنعتی مثل سایت پتروشیمی، عکس مداد و عکس این اردک‌ها. خب این عکسایی که من از قبل انتخاب کردم، اینا رو میخوام روش ایمیج کلاسیفیکیشن انجام بدم و ببینم نتیجه چجوری هست. قبل از اون راجع به این یک کد خیلی ساده قبل از اون شما آماده بکنین که این در واقع برای انجام این کار. کد خیلی ساده است. من کد براتون این توضیح بدم. اول از همه CLC کلوز و کلیر زدم تا هرچی از قبل توی در واقع ورک اسپیس یا صفحه مطلب هست بسته بشه، صفحه کامند ویندوی مطلب هست بسته بشه. گفتم که this code implements image classification and recognition using ResNet 50 pre-trained model in Deep Network Designer app. این توضیح کار نرم افزار هستش. برای فراخوانی هر کدوم از این الگوریتم ها باید نام اون رو بنویسید. مثلا برای الگوریتم رستنت کافیه رستنت 50 رو به عنوان اون دستوری که این کار رو انجام میده فراخوانی کنید. بعد از اون لازمه که عکس رو وارد نرم افزار مطلب بکنید. یه نکته من در مورد این در واقع نتورک ها و الگوریتم ها بدم، یه محدودیتی داره که این عکس ها حتما با یک سایز به خصوصی باشه. اگه سایزتون بزرگتر از اون سایز باشه یا کوچکتر از اون سایز باشه، برنامه خطا میده و اون ایمیج کلاسیفیکیشن نمیشه انجام بشه. به همین خاطر من اینجا از دستور ایمری سایز استفاده کردم تا سایز عکس رو
به سایز که قابل قبول هست برای اون الگوریتم در بیارم. دستور کلاسیفای هم در واقع خیلی ساده بر اساس اون الگوریتم میاد این عکس من رو طبقه بندی میکنه. یک تیکه کد، دو خط کد من اینجا اضافه کردم و اونم این کار انجام میده که من تنها نمیخوام اون بهترین گزینه رو در واقع برای من نشون بده. من گفتم هم بهترین گزینه رو نشون بده و هم یک تعداد از گزینه‌های دیگه که امتیاز کمتری آورده برای در واقع این کلاسیفیکیشن، اونا رو هم به من ادامهش بگه. همونجور که میدونید توی بحث شبکه عصبی ما با احتمال سر و کار داریم. این نرم افزار میگه به احتمال مثلا 50% یا 60% یا 70% این عکس کتابه یا عکس جنگله یا عکس دیواره. به همین خاطر من خواستم که بقیه احتمالات هم در واقع ببینم. قبل از اون من برای اینکه بگم که نشون میدم که هر کدوم از این الگوریتما چه محدودیت سایزی داره، با کلید F9 دستور رسنت 50 رو در واقع اجرا میکنم. توی این تابع انسی که ایجاد شده قسمت لیرز، همون خط اول ایمیج لیرز، توی قسمت مین گفته که اگه از الگوریتم رسنت بخوام استفاده کنم عکس من باید سایزش 224 در 224 باشه. یا مثلا برای الگوریتم الکسنت هم به طور مثال بخوام اینو اجرا کنم، الگوریتم الکسنت به من میگه که سایز عکس‌ها باید 227 در 227 باشه. به همین خاطر من این قسمت ایمیج ریسایز رو این تابع ایمیج ریسایز رو گذاشتم که عکس منو بر اساس تبدیل کنه سایزش رو به عکس قابل قبول در الگوریتم نرم افزار مطلب. خب بیایم این عکس‌ها رو وارد نرم افزار مطلب کنیم. من یکم صفحه نمایش رو بزرگتر کنم که هر دو تا بشه توی نرم افزار جا بشه، خیلی بهتر شد. خب من برنامه الکسنت رو اجرا میکنم. عکس گل آفتابگردون اول انتخاب میکنم. خب این کاتگوری گفته که به احتمال 73% این در واقع کلاسیفای کرده به نام دیزی. دیزی همون گل آفتابگردون هست و به احتمال 22% هم گفته زنبور عسل. نسبتا نتیجه قابل قبولیه. بسیار الگوریتم دیگر رو امتحان بکنیم. اسکویزنت بالای 99% عکس من رو دیزی تشخیص داده، همون گل آفتابگردون. اینجا خیلی بهتر عمل کرده. رسنت همین عکس گل آفتابگردون رو با احتمال 88% دیزی تشخیص داده، بازم خوبه. گوگل نت هم عکس گل آفتابگردون رو به احتمال 99% دیزی تشخیص داده. خب نسبتاً برای این گل آفتابگردون نتیجه نرم افزار خوب بود. حالا بیان عکس‌های دیگر انتخاب کنیم. مثلا من این هواپیمای جنگی رو انتخاب میکنم. گوگل نت وارپلین احتمال 92% وارپلین تشخیص داد، خیلی خوبه. رسنت بگیم چیکار میکنه. رسنت همین عکس رو 72% احتمال داده که هواپیمای جنگی باشه، 13% اسپیس شاتل فضایی و 12% هم وینگ یا بال هواپیما. بعد نتایج جالب و نسبتا خوبیه. اسکویزنت 94% هواپیما جنگی تشخیص داد. الکسنت هم همین عکس رو 80% هواپیمای جنگی و 12% وینگ، احتمالا منظور بال هواپیما. بیاین یک عکس دیگر انتخاب کنیم. مثلا این عکس مداد رو. خب اینجا این عکس شاید یکم عکس پیچیده تر بوده، زیاد نتایج جالب نبوده. بال پوینت احتمال 58%، فانتیشن پن 10%، رابر اریزر پاک کن 6%، اسکرو درایور پیشگوشتی 6%، لیپستیک رژ لب 5%. جالبه.
این عکس رو با یه الگوریتم دیگه انتخاب میکنیم. رابر اریزر 32%، بال پوینت 11%، مودم 7%، لایتر 5%. رسنه چیکار میکنه با این عکس؟ این نتایج خیلی جالب هست و شاید برای سرگرمی هم میشه از این کار استفاده کرد. من خیلی سریع یکی دو تا عکس دیگه هم با این الگوریتم میریم جلو. پنسل شارپنر، مداد تراش 81%، رابر اریزر 13%. بال پوینت 40%، رابر اریزر 14%، لایتر 7%، سانسکرین 6%. نتایج جالب توجه بود. بذارین این عکس دریا رو در واقع چک کنیم. سی شور 54%، ساحل دریا، سندبار، ماسه ها، همچین اسمی 43%. عکس ساحل دریا. سی شور 64%، سندبار 30%. و همینطور با الگوریتم‌های مختلف عکس‌های مختلف رو میتونید امتحان کنید. سندبار 42%، سی شور 39%، وینگ 15%. الکسنت چیکار میکنه؟ 69% سند سی شور و 28% سندبار. یک عکس دیگر هم برای انتهای این ویدیو بیاین که امتحان میکنیم. این صحنه شهر یا این صحنه شهر رو چیکار میکنه؟ ترامفال آرچ 34%، پلیس یا پالیس 12%، اسکوربورد 6%. اینه که یک جورای شبیه اسکوربورد شاید این تیکی عکس باشه یا شبیه یک دونه مقبره میتونه باشه. ببینید یک عکس دیگر رو وارد این الگوریتم بکنیم. این صحنه جنگل، شاور کارتین، پرده حموم هیچ شباهتی بهش نداشته، 10% همچین چیزی تشخیص داده. بذارین تو الگوریتم دیگه امتحان کنیم این عکس رو. گرین هاوس، گلخونه 16%. رسنه چیکار میکنه با این عکس جنگل؟ اسلاسپیر 10%. خودم اسلاسپیر دقیقا نمیدونم چیه، بذارین تو گوگل بزنم اسلاسپیر به چه معناست. به معنی خرس تنبل. واقعا کجا این عکس شبیه خرس تنبله؟ گوگل نت چیکار میکنه؟ ویندو اسکرین، صفحه در واقع شیشه ماشین یا پنجره، شیشه پنجره. جالبه. ببینید که حالا شما میتونید عکس‌های مختلف رو با الگوریتم‌های مختلف امتحان کنین. من اینجا 4 تا الگوریتم انتخاب کردم. بقیه الگوریتم‌های مختلف رو در واقع دانلود کنین و عکس‌های مختلف رو با الگوریتم‌های مختلف چک کنین و شاید بتونین تو کامنت ها بگین که چه الگوریتمی رو چه جور عکسای بهتر نتیجه میگه. همچنین هر سوالی داشتین میتونین توی کامنت ها از من بپرسید. موفق باشید.